با سلام و عرض ادب و احترام خدمت شما همراهان گرامی و کاربران عزیز چنل ارزینو. خوش اومدید به چنل خودتون. خب بچه عزیز، یه بار دیگه طبق معمول همیشه مزاحمتون شدیم و اومدیم که درآمد دلاری جدید رو بهتون آموزش بدیم. درآمد دلاری که امشب براتون در نظر گرفتیم یه اپلیکیشن ماینر بیت کوین طبق معمول و این اپلیکیشن تازه پریروز منتشر شد و خودم امروز صبح واردش شدم و شروع به فعالیت کردم. فرقی که این اپلیکیشن با اپلیکیشن هایی که تا الان براتون قرار دادم اینه که این اپلیکیشن شما به ازای اون تبلیغی که میبینید بهتون قدرت گیگاهش بیشتری میده، یه گزینه بسیار خفن دیگه براتون قرار دادن. اون گزینه اینه که شما هر 5 دقیقه یا هر 6 دقیقه یا هر 8 دقیقه که این کادرهای مختلفی داره میای و مثلا 5 دقیقه یه بار رو اگه انتخاب کنی قدرت 1 تراهش رو بهت میده برای 5 دقیقه که سرعت فوق‌العاده‌ای میگیره به خودش. و اگه صادقانه بخوام بگم کسی توی منزل بیکار هستش یا کسی بیکار داره میتونه بهش بده در طول روز 5 دقیقه یه بار روی اون گزینه یا 8 دقیقه یه بار رو بزنه و در طول روز کلی ساتوشی و بیت کوین برای خودش ماین کنه. پس با ما همراه باشید، من ادامه توضیحات رو روی گوشی بهتون بدم که انتقال دادم روی سیستم تا و اثبات برداشت رو هم با هم دیگه ببینیم و بزنیم به ولتمون و بدونید که چجوری باید باهاش کار کنید و برداشت کنید به ولتتون. پس حتما این ماینر رو از دست ندید و ویدیو رو تا آخرش ببینید. خب بچه ما الان وارد اپلیکیشن شدیم. ثبت نامش هم خیلی آسونه، فقط کافی اینجا روی ساین وایت گوگل بزنید و ثبت نام خودتون ایمیلتون انتخاب کنید و واردش بشید. هیچ گزینه دیگه این نداره، فقط قبلش قند شکن خوبی رو داشته باشید که راحت بتونید واردش بشید. خب بچه قبلش هم که توضیحاتو بدم باید اسپید ولت هم که داشته باشید. اگه ولت اسپید ولت ندارید، من لینک دانلودش به همراه لینک دانلود این اپلیکیشن رو توی وبسایت چنل ارزینو میذارم و لینک وبسایت رو داخل کامنت ها میذارم. توی کامنت های ویدیو روی لینک وبسایت بزنید و برید مابقی لینک ها رو بردارید، اهم از لینک تلگرام، لینک یوتیوب، ویدیو یوتیوب، لینک همه لینک ها رو اونجا براتون قرار میدم. خوشبختانه این اپلیکیشن هم رفرال گیری نداره، یعنی لینک رفرال اصلا نداره. سراغ رفرال مفرال نرید، چون رفرال بعضی اپلیکیشن ها هستن که قدرت میگیری با رفرال. این اپلیکیشن اصلا رفرال گیری نداره. خب حالا تا جایی که من دیدم رفرال نداشت، گزینه‌ای به نام رفرال نداشت. وقتی که واردش شدید اینجا براتون صفره، 2 تا گزینه فری داره. می‌بینید که خودش گفته فری کامپیوتینگ پاور، یعنی شما اینجا میتونید 30 بار تبلیغ ببینید، هر یه بار روش بزنید و به ازای هر یه تبلیغ بهتون گیگاهش بده، یا اینکه بیاین اینجا روزانه یه کلیم 24 ساعته بزنید و گیگاهش روزانه خودتون رو بگیرید. این که از این 2 تا گزینه که مطمئنم کاربری که از قبلا با ما همراه هستن با این گزینه‌ها آشنا هستن. اگرم آشنا نیستید اینجا روی این اد اگه بزنید تبلیغ بهتون نشون میده، بعد که برگردید اون قدرت به قدرت‌های شما اضافه میشه که روزانه 30 بار میتونید ببینید. هولوش 250 تا 300 گیگاش از این قسمت میتونید بگیرید. خب گزینه‌ای که گفتم فرق میکنه و خیلی باحال هستش، میایید این پایین بچه‌ها، ایناست گزینه‌ای که میگم اینجاست. اینجا ببینید آورده گفته شما 100 گیگاهش باید بخری، یعنی روی کلیم بزنی پول بدی باید بخری، اما آورده گفته کسایی که پول نمیدن و نمیخرن که ما هستیم و اصلا هم همیشه گفتم که سراغ خرید نرید. اینجا اومدن یه طرحی رو دیدن گفتن که بیا این گزینه رو بزن، یه تبلیغ 30 ثانیه 1 دقیقه ببین، این 100 گیگاهش برای 8 دقیقه برات فعال میشه. من که سراغ این گزینه ها نمیرم، بیشتر میرم سراغ گزینه 1.10 تراهش. 1.10 تراهش سرعت فوق العاده به ماینینگمون میده و گفتم اول ویدیو هم ابری این ماینینگ هایی که من قرار میدم و اصلا به سی پی یو و کارت گرافیک موبایل یا سیستمتون آسیبی نمیرسونه، نگران نباشید. شما مثلا 1 تراهش رو اگه انتخاب کنید روی این گزینه پست بزنید، اینجا یه تبلیغ کوتاه برامون میاره، میبینید که 16 ثانیه تبلیغ هستش. این تبلیغ که تموم بشه برمیگردید توی صفحه داشبورد. یه نکته مهمی هست که بهتون بگم که چیکار کنید که زودتر فعال بشه. اینا بالاخره یه کارایی رو تدارکش رو دیدن که یه خورده دیرتر براشون فعال بشه که ساتوشی کمتری بدن، اما من الان بهتون میگم وقتی تبلیغ رو زدید و این تموم شد، ضربه در رو زدید، برگشتید، اینجا میاد میگه که این 1 تراهش ما بهت دادیم. علی اگه بری بالا سرعت ماینینگ شاید تغییری
نکرده باشه نسبت به قبلا. شما این پایین میاید روی این گزینه استور، اینجا میزنید. وقتی که بزنید این بالا بچه اینجا قدرتتون رو مینویسه. برای 1 ثانیه یا 2 ثانیه اگه توجه کرده باشید توی ویدیو اینجا 200 خورده بود و 2 ثانیه که گذشت 1000 تا بهش اضافه شد. پس حتما این کار رو انجام بدید. بعد از اینکه تبلیغ 1 ترا رو دیدید برگشتید استور رو بزنید، در حد 3 ثانیه اینجا صبر کنید، بعد گزینه داشبورد رو بزنید برگردید. اونجاست که میبینید دیگه ماینینگتون تغییر سرعت داده و سرعتش بهتر از قبل شده، یعنی خیلی بهتر از قبل شده. یا اینکه گزینه‌های دیگر رو هم میتونی مثلا روی والت بزنی یا روی پروفایل بزنی، بعد برگردی قسمت هاومش یا هم داشبورد تا اینجا برات تغییری توی قدرت ماینینگ ایجاد بشه، سرعتش بیشتر بشه. مثلا شما در روزی اگه بیاید، چون بی‌نهایت هم هستش، اینجا بشینید و 1 تا 8 رو بزنید، مثلا 1 ساعت یا نیم ساعت یا 2 ساعت بیکاری، بیا بشین همین 5 دقیقه رو بزن. من از امروز صبح تا الان که اینو گذاشتم کار کرده 21 دونه تبلیغ اینجا براش دیدم، از 30 تا 21 تبلیغ دیدم و دروغ نباشه 1 یا 2 بارم 5 دقیقه رو زدم. دیگه وقت نکردم چون که کار داشتم نتونستم بزنم. برای من اومد نزدیک 70 60 و 7 تا برای من ماین کرد که من اومدم یه 20 تا رو برداشت زدم. توی این قسمت والت میزنید برای برداشت، روی ردیم میزنید، حالا در ادامه میریم برداشت میکنیم بهتون میگم. و اومدم اینجا روی والت زدم، یه 20 تا رو من به صرافی ایرانی یا همون صرافی نویتکس انتقال دادم ببینم آیا واریز میکنه یا نه، که هنوز واریز نکرده، که فکر کنم واریز نکنه چون که خود این اپلیکیشن گفته که واریزی فقط به اسپید والته. اگه الان بریم توی قسمت پرداخت یا برداشت روی ردیم بزنیم توی والت، اینجا میبینید که گفته پیشنهادی ما شبکه لایتنینگ هستش و اینجا فقط گزینه اسپید هستش، یعنی گزینه‌های دیگه نداره که مثلا ما به صرافی برداشت مستقیم داشته باشیم. اما من این ریسکو کردم و 20 تا ساتوشی رو به صرافی زدم، چون صرافی نویتکس آدرس اینوایس میده، اینم اینجا اینوایس رو خواسته بود من دادم. حالا گفتم شاید ریسکی باشه واریز کنه، اما شما این کارو نکنید، مستقیم به اسپید والت واریز کنید و زمانی که توی اسپید والتتون به $5 یا $10 بیت کوین رسیدید، اون موقع من براتون یه ویدیوی برداشت از اسپید والت به صرافی میزنم و کلیپ و ویدیوشو میگیرم براتون میذارم توی چنل که راحت اول ویدیو رو ببینید، بعد برید مستقیم برداشت کنید که با خیال راحت بیت کویناتون بشینه توی صرافی و اونجا نقدش کنید به تومن و برداشتش کنید. خب بچه پس گفتم واردش شدید، اینجا ابتدا تبلیغا رو ببینید بچه، این گزینه به اون گزینه کنید. بعضی مواقع یه تبلیغ هم نشون میده که سریع میتونید به ضربه در رو بزنید و ببندیدش، چون تبلیغایی که از این گزینه به اون گزینه میرید اگه میاره سریع اینجا براتون ضربه در رو ظاهر میکنه و میتونید ضربه در رو بزنید و از تبلیغ خارج بشید. مثل من ببینید من الان میاره پشت سرم و در حد 10 ثانیه طول میکشه که میتونی در بیاری. خب پس وارد شدی، این کلیم رو میزنی، این کلیم روزانه رو میزنی، بعد اگه بیکاری بیا اینجا هر 5 دقیقه یه بار اینو بزن. الان میبینید که 1 دقیقه خورده دیگه مونده تموم بشه، دوباره بزنم سرعت ماینینگ 1 خورده تراش میشه که در طول روز اگه این کار انجام بدید واقعا ساتوشی قابل توجهی رو میتونید جمع آوری کنید. این بود کل اپلیکیشن امروز این بود و تازه اومده، تازه 2 روزه بچه‌ها اومده، واقعا هم اپلیکیشنش خفنه و این نکته هم بگم که تا الان 5 تا اپلیکیشن جدید اومدن که یکی از یکی خفن‌تر. فردا میخوام باز دوباره یکی دیگه شون رو بهتون معرفی کنم. حتما این اپ‌ها رو توی موبایلاتون داشته باشید، روز بلند شید در طول روز دونه دونه شون رو بزنید و وقتی که مثلا 10 تا 20 تا اپ اینجوری داشته باشید، این اپ‌ها هم طولانی مدت هستن فعلا و شما ازشون مثلا هر 10 روز یه بارم که برداشت کنید، وقتی 10 تا اپ داشته باشی از هر کدوم 1000 ساتوشی هم که برداشت کنی که تقریبا میشه $1، میتونید $10 در هفته از اینا برداشت کنید. پس با این کاراست که شما میتونید درآمد قابل توجهی رو به دست بیارید. خب امیدوارم از این اپلیکیشن درآمد خوبی رو به دست بیارید. البته بچه یادم رفت دارم خداحافظی میکنم، قبل خداحافظی بریم برداشت رو بزنم اینجا به اسپید والت برداشت کنیم که ببینیم آیا واریز میکنه یا نه. اینجا من به صرافی که برداشت کردم هنوز واریز نکرده. البته شما هم واریز نکنید به صرافی. من یه تستی زدم که ببینم آیا واریز میکنه یا نه. اگه واریزم کرد بازم شما به صرافی واریز نکنید، ریسکیه. به والت مستقیم به والت واریز کنید، والت آنی میشینه و بعد از اینکه توی والت نشست از والت به صرافی واریز کنید. خب اینجا ما میایم روی گزینه آل میزنیم، همه رو اینجا برامون میزنه. البته چون اینوایس هستش باید دقیق بزنیم، یعنی ما اینجا دقیق باید بگیم که چند تا میخوایم برداشت کنیم. میایم و همون 46 تا رو
دقیق میزنیم و حالا میریم از داخل اسپید ولت آدرس اینوایسمون رو کپی کنیم و برگردیم. خب رفتم توی اسپید ولت و آدرس اینوایس رو کپی کردم. حالا مواظب باشید توی اسپید ولت وقتی آدرس اینوایس رو کپی میکنید حتما روی اون مداد بزنید، روی آمونت بزنید و تعداد ساتوشی ها رو توی اسپید ولت وارد کنید، چون اینجوری دیگه دقیق براتون آنی واریز میشه، ریسکی نداره توش. خب اینجا اینوایس رو میزنم و پایین میام. البته بچه‌ها چون من به صرافی برداشت کردم روزی یه بار میشه از این اپلیکیشن برداشت کرد. الان برداشت میبینید که بسته هستش، چون من به صرافی میگم یعنی 10-20 دقیقه پیش یا نیم ساعت پیش فکر کنم برداشت کردم. اینه توی قسمت تاریخچه‌اش اینجاست، میبینید که به صرافی 20 تا برداشت کردم 2 آگوست 2026 که الان یه نیم ساعت پیش من برداشت کردم و هنوز واریزم نکرده که به صرافی هم مستقیم واریز نمیکنه. من اینو تستی زدم و به خاطر همین روزی یه دونه برداشت بیشتر نمیده این اپلیکیشن. فعلا ردیم بسته است، ولی من برداشت رو میزنم 12 شب به بعد که دیگه دوباره آزاد بشه اسکرین شاتش رو حتما براتون توی کانال تلگرام میذارم. خیالتون راحت باشه این اپلیکیشن واریزی داره، قبلا تست شده و واریز داره. خیالتون از این بابت راحت باشه، به اسپید ولت واریزی داره. خب من بازم اسکرین شاتش رو براتون توی کانال تلگرام میذارم. الان چون روزی یه بار برداشت میدن الان نشد برداشت کنم براتون. خب امیدوارم از این اپلیکیشن درآمد خوبی رو به دست بیارید و تا یه ویدیوی دیگه و یه درآمد دیگه شما رو به خدا میسپاریم. خدا نگهدارتون.